دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قراره با همدیگه یک رومیزی زیبا و متفاوت رو با هم بافت بزنیم که با گل و برگ‌های ظریفی طراحی شده و میتونه یه جلوه زیبایی به میز شما بده. این رومیزی رو با کانوای آکریل تاپ بافتم و قلاب شماره 2.5. رنگ بندی این کار همونطور که میبینید سلیقه‌ایه و شما میتونید با توجه به دکور خونتون رنگ‌های مورد علاقتون رو انتخاب کنید. قطر نهایی این کار با توجه به نخ و قلابی که من استفاده کردم حدود 47 سانتی متر شده. البته اندازه نهایی کار میتونه با توجه به نوع نخ، ضخامت نخ، میزان سفتی یا شل بافتن شما کمی هم متفاوت باشه. تو این آموزش تمام مراحل رو قدم به قدم با هم پیش میبریم تا بتونید این رومیزی زیبا رو خودتون ببافید. اگر از این آموزش خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب داشته باشید و لطفاً آموزش ها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم با هم دیگه برای بافتن این رومیزی فوق العاده. بافت رو شروع میکنیم با رنگ قهوه‌ای. یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید و 3 تا زنجیره میزنم. این 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند برای من محسوب میشه و میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. ما میایم درون این حلقه 11 تا پایه بلند میبافیم که با این 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 12 پایه بلند. به این صورت 12 پایه بلند که در کل بافتیم نخ حلقه رو میکشیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج دوم 3 زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند. میام روی پایه بعدی 2 پایه بلند یک جا میبافم. پایه بعد 2 پایه بلند میبافم. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. توی این رج ما روی هر کدوم از پایه ها 2 پایه بلند میبافیم تا به آخر رج برسیم. به این صورت روی هر پایه 2 تا پایه بلند بافتیم. ابتدای بافتمون که یک پایه بلند داشتیم میام همونجا کنارش یک پایه بلند دیگه هم میبافم که روی هم بشه 24 پایه بلند و در آخر رج میام روی زنجیره سوم شروع رج بست میزنم، ولی بست رو از پشت بافت میزنم که نخ بیفته پشت بافت و تمیزتر کار در بیاد. یک زنجیره اینجا میزنم، نخ رو کاتش میکنم. خب به این صورت پس ما در پایان رج دوم باید 24 پایه بلند داشته باشیم. برای شروع رج سوم بافت رو شروع میکنیم با رنگ جدید که برای من کرم هست. یه گره میزنم روی قلاب. اینجا میام 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی بافتم از روی یکی از پایه ها وارد میشم و قلاب رو وارد میکنم. نخ حلقه رو میکشم میارم روی بافت. اینجا یک زنجیره میزنم. این روی بافت است. حالا کار رو میچرخونم. کار رو به پشت میچرخونم و میام دور این زنجیره هایی که بافتم پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه متوسط بافتم. کار میاد به رو 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 میام روی بافتم توی رج. پایه بعدی یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، کار رو میچرخونم به پشت. دوباره میام دور این زنجیره هایی که اینجا بافتم پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بافت به رو میچرخه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. میام روی رجم
پایه بعدی یک پایه بست میزنم، اینجا یک زنجیره، باز کار رو میچرخونم، میام این زنجیرهایی که حالا اینجا دارم دوباره 8 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. کار به رو میچرخه. 5 تا زنجیره اینجا میزنم، روی پایه بعد یک پایه بست میزنم، یک زنجیره و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت از این مدل بافت ما باید 24 عدد بافته باشیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، همین مدلی که گفتم 24 تا بافتیم. در آخر رج میایم روی اون 5 تا زنجیره‌ای که زده بودیم و روش بافت رو شروع کردیم، روی اون زنجیره یک پایه بست میزنیم و اینجا رج رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج 4 با همین رنگ ادامه میدم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. در کل 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره. میام همین فضا یک پایه بلند میبافم که اینجا یعنی یک پایه بلند 6 زنجیره یک پایه بلند دارم. در ادامه بافت فضای بعدی رو رها میکنم، میام در فضای بین دو تا دسته بعد یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، همون فضا تکرار میکنم، یک پایه بلند دیگه میبافم. یک فضا رها میشه، میام بین فضای دو تا دسته بعدی ادامه میدم. یک پایه بلند 1 2 3 4 5 6 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و به این ترتیب این الگو رو دور تا دور کار کاملش میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدم، دسته آخر رو بافتم، میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم، یک زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنم. ما توی این رج باید 12 تا فضای زنجیره‌ای دور تا دور این کارمون داشته باشیم. خب برای شروع رج 5 با رنگ جدید شماره 3 کار رو ادامه میدیم. میایم بافتمون رو ببینید، این دو تا پایه بلند هایی که بافتیم توی رج قبل روی پایه بلند دوم، ببینید یک پایه بلند، این هم دو پایه بلند، پایه بلند دوم قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم. اینجا یک زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. این فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم، میام روی پایه بلند دوم یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. باز باید توی این فضای زنجیره سبز رنگ که الان ایجاد کردم بافت انجام بدم. شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه بلند. به این صورت این 8 تا پایه بلند رو که بافتیم کار رو میچرخونیم، به رو میاریم. یا این پایه بلند این زیرش که ابتدا آمدم روش یک پایه کوتاه بافتم، دور این پایه بلند به این صورت میگیرم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند میبافم. به این صورت در میاد کار و در ادامه میام روی همین پایه کوتاهی که یک کوتاه بافتم، پایه بلند روی این پایه بلند که یه بار کوتاه بافتم یک پایه
کوتاه می بافم. خب این شکل کارمون هست و در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، میام این قسمت رو رها میکنم. این 2 تا پایه بلندی که اینجا دارم روی پایه بلند دوم یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، کار رو به پشت میچرخونم. درون این فضای زنجیره‌ای حالا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه بلند. کار رو میچرخونم به رو. حالا دور پایه بلندی که روش کوتاه بافتیم همین زیر توی رج قبل به این صورت میگیرم، پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند که بافتم، میام روی پایه بلندی که یک بار روش کوتاه بافته شد یک بار دیگه همونجا یک پایه کوتاه می بافم. این شکل بافتمون هست که باید تکرارش کنم. حالا اینجا 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، میام روی پایه بلند دوم یک پایه کوتاه می بافم، یک زنجیره میزنم، کار به پشت میچرخه و درون این فضای زنجیره‌ای 8 پایه بلند می بافم و به همین ترتیب این الگو رو کامل می کنم. به آخر رج که رسیدیم 6 تا زنجیره زدیم، میایم روی این پایه‌ای که یک کوتاه روش بافته بودیم باز اینجا یک پایه کوتاه می بافیم و یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم به پشت و اون الگو رو اینجا ادامه میدیم. 8 تا پایه بلند این قسمت میبافیم، 1 2. به این صورت این کار رو که به اتمام رسوندیم باز میایم روی همون پایه کوتاه یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره و نخ رو کاتش میکنیم. به این صورت این میشه شکل بافتمون در پایان رج پنجم. برای شروع رج ششم با رنگ جدید بافتمون در این فضاهای زنجیره‌ای که با رنگ کرم بافته شد و رها شده هست، بافت رو روی این فضاها از یکی از فضاها وارد میشیم، نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم و همینجا یک پایه کوتاه میبافیم. حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 10 زنجیره میزنم، 3 4 5 6 7 8 9 10. فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه. به همین ترتیب این الگو رو تکرارش میکنم. توی هر فضای کوتاه بینشون 10 زنجیره فاصله. به این صورت به آخر رج که رسیدیم روی کوتاه اولی که بافتیم یک پایه بست میزنیم. ببینید دوستان این پشت بافتمون هست به این صورت. در ادامه بافت برای شروع رج هفتم با یک بست وارد فضای زنجیره و اینجا شروع به زدن زنجیره میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره میزنم. زنجیره آخر رو رها میکنم. ما میخوایم اینجا گلبرگ ببافیم به شکل تونسی. ببینید یک نخ رو قلاب دارم که این رو تو شمارشم حساب میکنم. یک زنجیره رها میشه، پس 1 2 از تو زنجیره ها نخ میگیرم، 3 4 5 6 7 و 8. پس ببینید در کل 1 2 3 4 5 6 7 8 نخ روی قلاب دارم. حالا توی فضا یک نخ میگیرم. این
نخی که تو فضا گرفته شد رو اول تک مثل زنجیره میبافم و حالا بقیه رو دوتا دوتا یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8. توی 8 مرحله بافتم. اینجا یک زنجیره میزنم. حالا میام این نخهایی رو که بافته شده هست و اینجا داریم رو روی از هر کدوم یک نخ میگیرم. یک نخ رو قلاب دارم، پس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نخ دارم. یک نخ در فضا میگیرم که اون رو ابتدا مثل یک زنجیره میبافم و در ادامه نخها رو دوتا دوتا یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. توی 9 مرحله بافتم. یک زنجیره میزنم، باز شروع به گرفتن نخ میکنم. ببین این زنجیره که میزنم دیگه نخش رو نمیگیرم و توی نخهایی که بافتیم رو میگیرم. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا نخ میگیرم. میام توی فضا یک نخ که اون رو مثل زنجیره میبافم و دوتا دوتا یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. توی 10 مرحله بافتم. یک زنجیره میزنم و باز تکرار میکنم. یک نخ رو قلاب. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. توی فضا یک نخ میگیرم، ابتدا مثل یک زنجیره اون رو میبافم و دوتا دوتا یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. توی 11 مرحله اون رو بافتم. باز میام یک زنجیره میزنم، این الگو رو تکرارش میکنم. از روی اولین بافتش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 نخ دارم. یک نخ در فضا که ابتدا اون رو تک می بافم و در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. تو 12 مرحله بافتم. یک زنجیره میزنم، باز شروع میکنم به نخ گرفتن. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. یک نخ در فضا مثل زنجیره میبافم و در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13.
خب به این صورت ما الان این رو بافتیم توی 13 مرحله. حالا از این به بعد این میشه مرکز بافتمون. باید بیایم بافت رو روی پایین، یعنی نیمش بافته شده، نیمه دیگر رو ببافیم. حالا در ادامه بافت اینجا 2 زنجیره میزنم و میام این اولین نخی رو که دارم اینجا به صورت اونجا در واقع یک نخ میگیرم، یک بست میزنم اینجا، یک پیکوت تشکیل میدم. میام نخ بعدی رو هم میگیرم، یک پایه بست میزنم و باز شروع میکنم از پایه بعد به نخ گرفتن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 نخ گرفتم. یک نخ درون فضا که مثل زنجیره اون رو میبافم و بعد دوتا یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 مرحله بافتم. حالا دیگه زنجیره که نمیزنیم، میام روی اولین نخی که گرفتم. ببینید بله، این اولین نخی که اینجا دارم یک پایه بست میزنم و در ادامه شروع به گرفتن نخ میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 نخ دارم. در فضا یک نخ میگیرم، مثل زنجیره ابتدا میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. تو 11 مرحله بافتم. ما یواش یواش گلبرگمون رو کم میکنیم دیگه از این سمت. حالا میام روی اولین نخی که بافتم باز یک پایه بست میزنم و نخ میگیرم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. یک نخ در فضا که مثل یک زنجیره میبافیمش. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. توی 10 مرحله بافتم. میام روی اولین نخ یک پایه بست میزنم و نخ میگیرم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. در فضا یک نخ میگیرم و میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. توی 9 مرحله بافته شد. حالا باز میام روی نخ اول یک پایه بست میزنم و نخ میگیرم. 1 2 3 4 5 6 7 8. در فضا هم یک نخ. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. توی 8 مرحله بافتم. حالا دیگه این برگ کامل شده. من از روی اولین پایه شروع به زدن بست میکنم. 1
یعنی نخ‌ها رو میگیرم بست میزنم. 2 3 4 5 6 و 7 بست زدم. یک بست هم درون فضا میزنم، میشه 8 تا بست در کل. به این صورت. خب حالا ببینیم توی چند رج بافتیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ما این گلبرگ رو توی 11 رج در واقع بافتیم. حالا در ادامه بافت میخوایم گلبرگ‌های بعدی رو تشکیل بدیم. میایم توی فضای بعدی، ابتدا یک پایه بست میزنیم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم. اولش قبل از اینکه گلبرگ رو ببافیم باید بیایم این رو به این بافتمون اتصال بدیم. ببینید این پای بستایی رو که زدیم، این قسمت اینجا قلاب رو وارد میکنیم، نخ حلقه رو میکشیم، میاریم بیرون. یک زنجیره نه، اینجا زنجیره نمیزنیم. میایم روی این زنجیره ها ببینید 1 2 3 4 5 6 7. ما باید 7 تا زنجیره داشته باشیم. پس این دوتا رو هم رها میکنم. یک نخ رو قلاب دارم، از این قسمت میام نخ میگیرم. 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا نخ داریم. یک نخ از فضا میگیرم، ابتدا اون رو میبافم و یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. توی 8 مرحله بافتم. یک زنجیره میزنم. این الگویی که اینجا بافته شد رو از همون الگو رو از ابتدا تکرار میکنیم. نخ میگیریم. ابتدا این نخی رو هم که اینجا داریم رو میگیریم. پس یک نخ رو قلاب دارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 نخ. یک نخ در فضا یکی میکنم به این صورت. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. توی 9 مرحله اون رو بافتم. یک زنجیره میزنم و این الگو رو درست مثل چیزی که از ابتدای رج بافتیم تکرار میکنم تا به این قسمت برسیم. ما هر ستون رو که میبافیم یک زنجیره میزنیم، ولی از قسمت بعد که میخوایم کم کنیم هر ستون رو که میبافیم دیگه زنجیره نمیزنیم. ویدیو رو بزنید عقب، درست مثل چیزی که بافتیم این گلبرگ رو کامل میکنیم و دور تا دور توی هر کدوم از فضاها الگو رو تکرار میکنیم. خب بعد از اینکه گلبرگ آخر رو بافتم، این 7 بست کنار رو زدم، توی همون فضا یک پایه بست میزنیم. طبق الگو بود دیگه. و حالا میام توی اولین فضا هم یک پایه بست میزنم. حالا روی گلبرگ اولی که بافتیم این نخ‌ها رو میگیریم، هر کدوم یک بست تا بالای باف. 1 2 3 ادامه میدم، 4 5 6 و 7 پایه بست. این قسمت زدم. قلاب رو در میارم، میام درون گلبرگ آخر، قلاب رو این روی گلبرگ آخر وارد میکنم، نخ میکشم میارم بیرون. حالا روی اولین گلبرگ یک پایه بست اینجا میزنم و در واقع رج رو به پایان میرسونم. به این صورت نخ رو اینجا کات میکنیم و میبریم پشت بافت و اون رو پنهونش میکنیم. خب به این صورت دوستان ما در کل باید 12 تا از این مدل گلبرگ رو بافته. خب حالا در ادامه بافتمون روی گلبرگ هامون میخوایم برگ ببافیم. دیگه رنگ بندی که سلیقه‌ای هست، حالا با هر رنگی که دوست داشتید. از روی یکی از گلبرگ ها قسمت پیکوت میایم اینجا، قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم. یک نمونهش رو من میگم بهتون، بقیه قسمت ها مثل همون بافته میشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم،
3 بار نخ روی قلاب توی همون فضا میام اون رو میبافم. یک پایه سوبل در واقع. 1 2 3 و 4. توی 4 مرحله اون رو بافتم. در ادامه 2 زنجیره میزنم، 3 بار نخ روی قلاب. این پایه سوبلی رو که الان ما بافتیم ببینید 1 2 3 تا نخ اینجا داریم. میام قسمت اول بافت، این 2 تا نخی که اینجا هست روی قسمت اولش اون رو میبافم. 1 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم، باز 3 بار نخ روی قلاب. 1 2 3 قسمت اولش میام پایه رو به این صورت میبافم. این شد 2 بار. حالا 2 زنجیره میزنم، باز 3 بار نخ روی قلاب. 1 2 3. حالا این دفعه میام روی قسمت دومش این 2 تا نخش رو میگیرم و توی 4 مرحله اون رو میبافم. ببینید به این صورت. اینجا 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میخوام پایه بلند ببافم. روی پایه سوبلی رو که بافتیم باز مرحله دومش 2 تا نخ رو میگیریم، اینجا یک پایه بلند میبافیم. 2 زنجیره میزنم، این پایه اول رها میشه، میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و پایه بعد هم به همین صورت یک پایه بلند میبافم به این شکل. و در ادامه حالا اینجا میام 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام در ادامه در خود فضای پیکوت یک پایه بست میزنم. این شکل بافتمون است. کار رو یه خورده میچرخونم و نخ اضافه بده همین پشت. حالا توی اولین فضایی که ما روی برگ داریم میام پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. فضای بعد 3 پایه بلند، تکرارش میکنم. فضای بعد 3 پایه بلند و فضای بعدی هم 3 پایه بلند میبافم تا میرسم به قسمت بالای برگمون. حالا توی این فضا 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم و توی این فضاها هم به همین ترتیب هر کدوم 3 پایه بلند میبافیم. 1 2 3. فضای بعد 1 2 3. فضای بعد به همین صورت 3 پایه بلند و فضای آخر هم 3 پایه بلند میبافم بهش. حالا در ادامه بافت میام این 2 نخی رو که اینجا دارم قلاب رو درش وارد میکنم، میبرم توی فضای پیکوت، اینجا نخ میگیرم و به این صورت یک پایه بست میزنم، 1 زنجیره و
نخ رو اینجا کاتش میکنم. این نخ ها رو میبریم پشت بافتمون و میچرخونیم و کامل میکنیم. ببینید دوستان این شکل برگی هست که با هم بافتیم و روی هر کدوم از این گل برگ ها تکرار میکنیم، یعنی در واقع 12 بار این الگو تکرار میشه. خب بعد از اینکه بافت این برگ ها رو تکرار کردیم، در واقع 12 مدل از این برگ باید داشته باشیم، میگیم دور این برگ رو یک حاشیه دیگه میبافیم که من اون رو بافتم، یه دونه برگ رو با هم میبافیم تا آموزشش رو داشته باشیم. من با رنگ شماره 2 این بافت رو انجام میدم. یه گره میزنیم روی در واقع نخمون، میایم همون از فضای پیکوت قلاب رو وارد میکنیم و حلقه رو میگیریم، میکشیم میاریم بیرون. اینجا با یک زنجیره اون رو فیکسش میکنیم. ما 3 تا پایه بلند داشتیم تو هر فضا دیگه. دور اولین پایه بلند، از در واقع اولین پایه بلند شروع میکنیم، دورش رو به صورت برجسته از پشت میایم پایه بلند میبافیم. به این صورت دور هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و به این ترتیب اون رو ادامه میدم. یک پایه بلند برجسته از پشت دور هر کدوم از پایه ها. به این صورت من این الگو رو ادامه میدم تا برسم به فضای 2 زنجیره‌ای این بالای برگمون. به این صورت ما به این قسمت فضای 2 زنجیره‌ای بالای بافت که رسیدیم، میایم توی این فضا 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همینجا 2 پایه بلند میبافیم و از روی اولین پایه بعد بافت رو ادامه میدیم. دور هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند به صورت برجسته از پشت میبافیم و اون رو ادامه میدیم تا انتهای برگ برسیم. خب به این صورت این الگو رو من ادامه میدم تا برسم به پایین کارم. به این صورت من بافت رو کامل کردم، به انتهای بافت که رسیدم، این 3 تا پایه هم هر کدوم یک بلند برجسته از پشت بافتم، میام توی همون فضای پیکوت یک پایه بست میزنم اینجا، یک زنجیره و نخ رو کاتش میکنم. این رجه 9 بود دوستان که به این ترتیب ما یک حاشیه دور برگ ها بافتیم. خب به این صورت این نخهای اضافه هم که میبریم پشت بافت و تمیزکاریش رو انجام میدیم. دور 12 برگی که داریم این الگو رو پیاده میکنیم. برای شروع رج 11 با رنگ سبز میام بافت رو ادامه میدم. شروع رج 10 عذر میخوام. از فضای زنجیره‌ای بالای برگ نخ رو میام وصلش میکنم، 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، همونجا کنارش یک پایه بلند دیگه میبافم، 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، 2 پایه بلند بافت میزنم که توی همه فضاهای زنجیره‌ای اون رو تکرار میکنم. حالا میام از روی اولین پایه بلند شروع به بافت پایه بلند میکنم و پایه بلند در واقع میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 پایه بلند. خب به این صورت. حالا این بقیه پایه ها رو رها میکنم، میام روی گلبرگ بعدی. ببینید به این صورت
این که بافت فضای زنجیره‌ای بود. از اون به بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. میام روی گلبرگ بعدی از پایین بافتمون روی اولین پایه بلند 1 2 3 4 5 6 پایه رها روی پایه هفتم میام همون 11 تا پایه بلند رو اینجا میبافم. 1 در واقع داریم اتصال میدیم برگ ها رو. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به فضای زنجیره‌ای رسیدیم. بافتش رو تکرار میکنیم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافیم و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنیم. 11 پایه بلند میبافیم و الگو رو در واقع طبق چیزی که گفته شد میایم تکرارش میکنیم. یه چیز خاصی نداره. خب به این صورت، به این شکل این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. خب به آخر رج که رسیدم، به زنجیره سوم شروع رج بست زدم، نخ رو کات کردم. میتونید رج بعدی رو با همون رنگ سبز ادامه بدید یا 1 درجه تیره تر بردارید دیگه، حالا رنگ بندی که سلیقه‌ای هست. برای شروع رج 11 از فضای زنجیره‌ای نخ رو وصلش میکنم. 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه بلند دیگه. 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، میام 2 تا پایه بلند میبافم. در ادامه بافت دور پایه ها 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دور 10 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از پشت بافتم. در ادامه دور پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم ولی نیمه. 2 تا یکی آخر رو نگه میدارم، بقیه پایه ها رها میشه. میام روی گلبرگ بعدی 2 تا پایه اول رها میشه، 2 تا پایه اول رها میشه. دور پایه سوم میام 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. 3 تا نخ دارم. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و از پایه بعد ادامه میدم. 10 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. 1 2 3 9 و 10. باز به فضای زنجیره‌ای که رسیدم بافتش رو تکرار میکنم. 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم و از روی پایه بعد ادامه میدم. 10 پایه بلند برجسته از پشت میبافم و درست از ابتدای رج بافتی رو که شروع کردیم به همون ترتیب ادامه میدیم. خب به این صورت این شکل بافتمون هست که به همین ترتیب دور تا دور کار تکرار میکنیم. برای رج پایانی و رج 12 بافتمون میایم از فضای زنجیره‌ای نخ رو وصلش میکنیم. 3 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله، میام توی همون فضا 2 پایه بلند میبافم. در ادامه بافت 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، 1 2 پایه رها. در فضای پایه بعد
یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها، فضای پایه بعد، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، فضای پایه بعد، 1 پایه بلند، 2 زنجیره. این الگو رو 5 مرتبه تکرار میکنیم. 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 2 3 4 و 5. 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند. حالا اینجا بعد از این پنجمی رو که بافتیم دیگه زنجیره نمیزنیم، میام توی فضای بعدیش 1 پایه بلند نیمه میبافم، روی برگ بعدی 2 پایه رها، توی فضاش 1 پایه بلند نیمه، یکی میکنم، 1 خوشه، میام پایه بعد 1 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 2 زنجیره. در فضای زنجیره الگو رو تکرار میکنیم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند و الگو از ابتدای رج تکرار میشه. 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند. به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش این رومیزی بسیار زیبامون که من در آخر کار اون رو سوزن کشی کردم و با فاصله یک اتو بخار بهش دادم تا کامل و در واقع ایستایی بهتری داشته باشه و مرتب دیده بشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.